امید، فکر میکنی این تصویر چی میتونه باشه؟ این فکر میکنم که فکر کنم زمینه یا خاک و اینا مثلا. یه تصویر هوایی از زمین. تو لحظه اول چیزی مثل اثر انگشت بود برام. شیشه این ماشینیه که کنارش برف ریخته احتمالا. موافق عکسو کامل تر ببینیم؟ اون تصویر بزرگ از یه دست بود. فکر میکنی کسی که صاحب این دسته شغلش چیه؟ با این دسته چی کار میکنه؟ دستیه که خیلی زحمت کشیده، خیلی درد پشت این دسته و نمیخوام یه کارگر باشه. دستای کسیه که حالا کارگری کرده یا کار سختی انجام داده، نجاری، هماهنگری، دستایی که تو سرما کار کرده، ترک زده. این دست واسه قشر کارگره. من بهت یه چیز جالب بگم. من بابام بچه بودم کارگاه ریختگری داشت. بابام ریختگر سرب بود و اینکه به خاطر اینکه کار پرداختکاری و اینجور چیزا انجام میداد، یه لحظه این عکسایی که بهم نشون دادی بعد از قبلم خب احساس میکردم که یه خورده قراره وارد یه فضای احساسی شم، یه لحظه ناخودآگاه ذهنم پرت شد توی اون زمان. حالا میتونه دست آدم زحمتکش باشه، کارگر. مطمئناً دست شخصی نیستش که بخواد یکی برداره بره برگرده. بیشتر شبیه کساییه که کلی از دستاش کار کشیدن. میخوای با صاحب این دسته آشناشی؟ آره چرا که نه. خیلی زجر کشیده شاید تو زندگی یا کار سختی انجام داده مثلا. خیلی برام قشنگ بود. بابا فکر نمی‌کردم. نکنی بگی بگی حالت بشم من نکنی
سلام خوش اومدین. مرسی. ممنونم. خیلی خوش اومدین. انتظار اینو نداشتم، ببخشید. خیلی خوش اومدین. قربون شما. مرسی قربون شما. چی شد؟